با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه برنامه دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید و با سلامتی و تندرستی بتونیم زندگی شاد و خوبی را داشته باشیم. خب همونجوری که مستعد هستین امروز در مارلبورو آرچ لندن هستیم ما و پشت صحنه رو میبینید که مراسمی بود به مناسبت روز تولد مجید رضا رهنورد و روز ملی پرچم شیر و خورشید یا پرچم شیر و خورشید ملی. ببینید بینندگان عزیز، همونجوری که مستحضر هستین در این چند روز اخیر کشور ما در یکی از شرایط خیلی خاصی قرار داره و از به خاطر این جنگی که این رژیم به کشورمان تحمیل کرد، به خاطر 45 سال مرگ بر اسرائیل و مرگ بر آمریکا گفتن و در نهایت زیر تمام حرفاشون زدن و مردم رو به جای رسوندن که ضمن اینکه سالها از مسائل روحی، روانی، سلامت، مسائل اقتصادی رنج بردن، نهایتاً کشورمون وارد جنگی ناخواسته کردن و به خاطر همین مردم ما در این روزها در شرایط خیلی خاصی هستن که امیدواریم این روزها هر چه زودتر تموم بشه و با سرنگونی این حکومت بتونیم کشورمون رو از نو بسازیم. هیچ نباید نگران بود، هرچند این شرایط استرس داره، ولی خب ایرانیان هم تالنت به قول معروف خیلی زیاد داریم، استعدادهای خیلی زیادی در بین ایرانیان داریم، باسواد خیلی زیاد داریم، باهوش خیلی زیاد داریم، ولی به خاطر این حکومت هیچ کدوم از این مردمی که توانایی و استعداد و علم داشتن راه به مدیریت نبردن. ولی خب میدونیم که با سرنگونی این حکومت هموطنان زیادی در خارج از کشور در رشته‌های مختلف تخصص خوبی دارن، من جمله در مسائل اقتصادی، سیاسی، سلامت که همونجوری که در برنامه گذشته هم دیدین ده‌ها همکار متخصص از رشته سلامت در گروه‌های مختلف حتی انقدر فعالیت و خدمت میکنن که حتی وارد تهیه برنامه جامعه مدیریت سلامت شدیم. به طور مثال انجمن رازی که همچین کاری داره میکنه و کاری که باید وزارت بهداشت ما انجام بده، نظام پزشکی ما انجام بده، ولی هیچ کدوم انجام ندادن در طی این 45 سال. به همین خاطر ما مردم ایران بایستی دیگه ترس رو کنار بذاریم، استرس رو کنار بذاریم و با غلبه بر این شرایط بتونیم این کشورمون رو آزاد بکنیم و این حکومت رو سرنگون بکنیم. ببینید دوستان، ما 45 سال ترسیدیم، 45 سال سکوت کردیم، نه تنها هیچ تغییر و تحول ایجاد نشد در این حکومت، بلکه هر روز بدتر و بدتر شد تا جایی که وضعیت خودتون بهتر از ماهایی که بیرونیم میدونید. از طرفی هموطنان خارج در طی این چند دهه مرتب در روزهای مختلف به عناوین مختلف در جلوی سفارت‌های این رژیم استبدادی و در جاهای مختلف اعتراضات خیلی گسترده‌ای راه انداختن و مرتب پیام شما مردم داخل کشور رو در واقع به گوش جهانیان رسوندن. به طور مثال ما امروز از هاید پارک کورنر که حدود چند کیلومتر پایین‌تره با پرچم شیر و خورشید اومدیم و تا اینجا رسیدیم و همونجوری که می‌بینید از ساعت 2 شروع شده، در واقع از ساعت 11 شروع شد، منتها رسمی از ساعت 2 شروع شد و هنوزم ادامه داره. کیک تولد مجید رضا رهنورد رو آورده بودن هموطنان عزیز و با شعارهایی که دادن در واقع پیام شما مردم عزیز رو به گوش سیاستمداران و مسئولین بریتانیا رسوندن. به هر حال من نمیخوام به مسائل سیاسی زیاد بپردازم، ولی کشور ما در یک شرایط بسیار حساس قرار داره و ماها نمیتونیم سیاست رو جدا کنیم. ماها همه به خاطر وضعیتی که این حکومت برای ما ایجاد کرده خواسته و ناخواسته درگیر مسائل سیاسی شدیم. به همین خاطر برای اینکه در اینجا از سخنان یکی از متخصصین روانشناسی هم بهره ببریم، خانم دکتر میترا بابک که از بینندگان باهاشون آشنا هستین رو دعوت کردم، در خدمتشون خواهیم بود. در ادامه برنامه به شما برمیگردم. در اینجا میریم از سخنان خوب خانم دکتر میترا بابک بهره ببریم. خانم دکتر خیلی ممنون که امروز در این مراسم مجید رضا رهنورد تشریف داشتین. خب میدونیم مردم خیلی خوبی زیادی اومدن و مراسم خیلی خوبی بود.
لطفا نظرتون در این مورد اول بفرمایید تا به سایر سوالات بپردازیم. ببین این زادروز مجید رضا رهنورد بود. مجید رضایی که با اون سن کمش که همچین قوقایی رو به پا کرد، یک همچین شجاعتی رو از خودش نشون داد در مقابل کسانی که شکنجهش کرده بودن، آدمخوارانی که وقتی این پرچم شیر خورشید رو دستش دیدن دیوانه شدن و سخت‌ترین دستش رو شکستن و بدترین رفتارها رو باش کردن. اما آخرین لحظه‌ای که زیر پای اعدام بود، چوبه اعدام بود، با شجاعت تمام در مورد یک موضوع بسیار حساس برای ایران و ایرانی که اون هم رنسانس بود، یعنی رنسانس رو به ایرانی نشون داد که دموکراسی رو ما می‌خوایم، سکولاریسم رو می‌خوایم، برای ما دیگه ما شهید بازی رو دوست نداریم، ما می‌خوایم شاد باشیم، ما می‌خوایم زنده باشیم و زندگی کنیم. سر قبر من برقصید، قرآن نخونید. این حرکت یک حرکت نمادین بسیار غریبی بود برای داخل کشور و خارج از کشور. یعنی این شجاعت بی‌پایانی بود که به تک تک ما اقتدار بیشتر، شجاعت بیشتر، وجدان و شرف و افتخار ملی‌گرایی رو بیشتر به ما نشون داد. دکتر، این گونه مراسم‌ها که در خارج برگزار میشه با توجه به شرایطی که در حال حاضر در داخل ایران داریم، با این جنگی که این آخوندها بدون خواست مردم ایران ما رو دوچارش کردن، چه تاثیرات میتونه برای مردم داخل ایران داشته باشه؟ ببین الان تو شرایطی که نتانیاهو حمله کرده و داره سقط میکنه قاتلان ایران و ایرانی رو، تو این شرایط که پیامم داد نتانیاهو، تو این شرایط ما باید هر چه بیشتر همبستگیمون رو نشون بدیم. مهم نیستش که به چه عقیده اعتقاد داریم، مهم اینجا اینه که این دوران گذار و این لحظات بسیار حساس که اینقدر جمهوری اسلامی داره ضعیفتر میشه، الان مهمه که ماهایی که خارج از کشور در دوره دموکراسی هستیم، حداقل کاری که باید بکنیم در کنار هم قرار بگیریم و اعتراضات و حرکت‌های نمایشی خیلی بزرگی رو از خودمون نشون بدیم. این باعث میشه که مردم داخل کشور ما احساس نمی‌کنن ما بی‌تفاوتیم. وظیفمونه، این کوچکترین کاریه که ما باید انجام بدیم و این قدرت و توانایی رو به مردم داخل کشور ما بیشتر میده. آنها وقتی حرکت میکنن به ما قدرت بیشتری میدن. یعنی لینک این دو طرف است. خیلی عالی. خب خانم دکتر، میدونیم که در شرایط این 2-3 روز اخیر مردم ما از یه طرف هم خوشحالن که یه سری از این کودککشان به گور رفتن، سقط شدن، یه عده هم به خاطر اینکه این حکومت با این طریق و از طریق این جنگ منافع ملی ما را داره نابود میکنه. از نظر روحی روانی مردم ما دچار دوگانگی در این 2-3 روز شده. حالا در روز آینده این شرایط احتمالاً فرق میکنه، ولی از نظر روحی روانی مردم ما در حال حاضر خیلی شرایط بدی دارن و شما به عنوان متخصص روانشناسی چه توصیه‌ای میتونید به مردم بکنید؟ اولا که خب مردم از جنگ ایران و عراق خاطره‌ای دارن، نسل‌های گذشته. دوما الان اگر کلیپ‌ها رو نگاه کنید، مردم داخل کشور ما به نسبت خیلی کم ترسیدن. یعنی یک حس خوشحالی خیلی زیاد، یک حس قدرت خیلی زیاد که بالاخره کسی آمد که اینا رو دونه به دونه هدف بگیره و این به اتفاقا امید خیلی زیادی رو به مردم ایران داد. طبیعتاً جنگ خوب نیست، طبیعتاً جنگ هراسناکه، اما مسئله اینجا اینه که مردم داخل کشور انقدر که به دولت اسرائیل و نتانیاهو اعتماد دارن، طبیعتاً اصلا اعتمادی به ایرانی و به خصوص کسانی که هوادار جمهوری اسلامی هستن که اصلا ندارن. به همین خاطر ما نگران نباشیم، برای اینکه نتانیاهو هم پیام داد دوباره که ما پشت شما هستیم. الان وقتیه که شما هم شروع کنید اعتصابات و اعتراضات رو شروع بکنید. به همین خاطر مردم داخل کشور ما مردم جنگ ایران و عراق نیستن. این نسل شجاعست، نسل رهنورده، مجید رضا رهنورده. به همین خاطر طبیعتاً بعضی از روحی روانی وحشت زده میشن، اضطراب میگیرن، استرس میگیرن که این کاملا نرمال و طبیعیه، اما بدونیم که طبیعتاً آزادی بها میخواد، اینم فراموش نکنیم. و بهترین فکر کنم روش درمانی این باشه که این استرس رو روی این کودککشان خالی کنن. دقیقاً خشم تو، عصبانیت تو و شادی تو. ما میبینیم کلیپا میاد که داره هدف گرفته، نتانیاهو هدف گرفته، اسرائیل هدف گرفته و مردم دارن شادی میکنن. این شجاعت مردمه، این خوشحالی مردمه. به اینا نگاه کن. و کسی که اضطراب داره، کسی که استرس گرفته، کسی که وحشت زده شده، نگاه کن به شجاعان داخل کشور ما که چجوری با شجاعتشون و با جشنی که گرفتن، خوشحالیشون، تو میتونی آرامش بیشتری رو پیدا بکنی و ترس تو کمتر بکنی.
خانم دکتر، در پایان مسابقه که خیلی لطف کردین تشریف آوردین و همکاری کردین، نکته خاصی به توصیه خاصی به هموطنان داخل مخصوصا و چه خارج دارید؟ ببین داخل کشور الان باید خیلی مراقب باشیم. الان وقت اعتصاباته. وقتی اعتصابات برای جون خودشون هم باید تو خیلی از جاهایی که حساسه بهتره که نرن. بهانه خیلی خوبی هم دارن که ما میترسیم، ما نگرانیم. به همین خاطر اعتصابات شروع بشه، تظاهرات شروع بشه. این دقیقاً کار آزادی و براندازی رو بسیار سریع‌تر میکنه. برای اینکه درون خود نظام و درون خود سپاه پاسداران فراموش نکنیم که نفوذی بسیار بسیار زیاده و بی جهت نیستش که تونست نتانیاهو و اسرائیل این چنین قوقا بکنه. به خاطر همین نگران نباشیم، نترسیم. ریزش از درون بسیار بسیار زیاده. یه سری کارهای دیگه میتونن بکنن، در خونه بمونن، سر کار نرن، قبضا رو پرداخت نکنن، ده ها کار خیلی کارا رو میشه کرد. منتها الان چون 2 روزه تو شوکن مردم، آروم آروم از شوک میان بیرون و همه این رفتار و همه این کار رو سریعتر میکنه. از همه مهمتر وقتی تو این نوعی در داخل کشور یا خارج از کشور یه حرکتی میکنی برای راه آزادی و راهنوردی آزادی، دقیقاً احساس خوبی رو خودت میگیری که منم بی تفاوت نیستم، من خاکستری نیستم، منم دارم کاری میکنم و به بغل دستیت، به خانوادت و دیگران شجاعت رو نشون بده و همین باعث بشه که دیگری هم از تو یاد بگیره، دیگری هم محکم‌تر بشه و سفت و محکم بریم برای آزادی. دقیقاً به همین خاطره که ما همه امروز در سراسر دنیا یه اعتراضات گسترده‌ای برگزار شد و در اینجا دور هم جمع شدیم و روز تولد مجیدرضا رهنورد و روز شیر و خورشید، پرچم شیر و خورشید ملی را جشن گرفتیم. امیدوارم که خانم دکتر به زودی در ایران جشن رو بگیریم. ابسولوتلی، به امید ایران و آزادی ایران، بانوی اسیر ما. خیلی متشکرم خانم دکتر، لطف کردیم. خب همونجوری که دیدین خانم دکتر میترا بابک هم نکات خیلی خوب را بیان کردن. متشکرم از ایشون. ببینید بینندگان، ما بایستی حقمون رو بگیریم، بایستی حکومت را سرنگون کنیم و تنها راه نجات و جلوگیری از داغون شدن بیشتر کشورمان عدم سکوت شماست. اگر سکوت بکنیم بعید نیست که این رژیم دوباره خودشو بازسازی بکنه و ماها صدها سال دیگه باز رنج ببریم. پس برای اینکه یکم تنوعی داشته باشیم بریم یک سری از مراسم کیک روز تولد مجیدرضا رهنورد رو ببینیم و در ادامه بیانیه انجمن ملی بریتانیا، همگرایی بریتانیا را با هم بشنویم و برمیگردم در خدمتتون هستم. بریم عقب‌تر، بریم عقب‌تر. با افتخاری که بیانیه اعتراضات سراسری امروز در بریتانیا و تمام دنیا که در کشورهای مختلفی با همت شما عزیزان برگزار شده رو بخونم. این بیانیه به طور سراسری در همه کشورهای دنیا خونده میشه امروز و ما هم افتخار اینو داریم که در لندن این بیانیه رو از طرف شبکه ملی همگرایان بریتانیا براتون بخونم. با سپاس. در جمهوری اسلامی اعمال قدرت چه ارتکاب جنایت باشد و چه سرکوب کور و گسترده فقط توسط زور انجام نمی شود. اقدامات اساسی تر بر ساختن گفتمانها و نمادهاست تا بدین وسیله مردم را قبل از جنگ رو در رو مرعوب کند. ترس اصلی رژیم از شکسته شدن نمادهایش و تکثیر نمادهای ملی ماست. مجیدرضا رهنورد سردار خراسان در 26 آبان 1401 برای دفاع از انقلاب ملی ایرانیان به خیابان آمد. این اقدام نمونه ای از شجاعت فردی در برابر دستگاه سرکوب بود. او در 28 آبان بازداشت و فقط 23 روز بعد در ملأ عام توسط رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی اعدام شد. قتل سریع مجیدرضا نشان از ترس رژیم از او داشت. رژیم از دو نماد برجسته که مجیدرضا رهنورد مصداق آن بود وحشت داشت. اول شجاعت بیمانند او که در جریان دادگاه و بازجویی‌ها ثبت شده است.
که می توانست به سرعت تکثیر شود و از آن هم مهمتر نشان شیر و خورشید ثبت شده بر دست او که با عنوان سمبل مبارزه و برکناری رژیم و یادآور دوران افتخار و شکوه ایران قبل از فتنه 57. این برای رژیم در داخل و عواملش در خارج غیر قابل قبول بود و دقیقاً به همین دو دلیل شجاعت بیمانند مجید رضا رهنورد و نشان خالکوبی شده بر دستش رژیم از جنایتش نتیجه معکوس گرفت. کشتن او به جای ایجاد ترس خشم عمومی را برانگیخت و شجاعت را تکثیر کرد. مجید رضا رهنورد آگاهانه و شجاعانه مرگ را قبول کرد و نشان شیر و خورشید را بالا برد. پس از مرگ او دیگر کسی جرأت اعتراض به پرچم شیر و خورشید ملی را نداشت. بزرگی مجید رضا رهنورد در اینجاست. او از تبار بابک خرمدین هاست. او سمبل شجاعت و میهم پرستی ایرانی است. او دقیقاً میدانست که وصیتش در تاریخ برای همیشه ثبت خواهد شد و همه ما را مخاطب قرار داده بود. او با پیام خود آتش انقلاب ملی ایران را شعله‌ور کرد. شجاعتی که مجید رضا رهنورد به ما نشان داد و تکثیر کرد نوید بخش ظهور یک فضای سیاسی جدید شد. درسی که او به ما داد این بود که تکثیر شجاعت یعنی عبور از سکوت، از تماشاگری و از انفار، یعنی تبدیل افراد معتاد به کنشگران فعالان سیاسی. تا وقتی شجاعت فردی است آسیب پذیر است، اما وقتی شجاعت تکثیر شد نظم حاکم را به چالش می کشد. رژیم اسلامی از شجاعت مصری مردم ایران بیشتر از هر چیز دیگری می ترسد. نظمی که رژیم اسلامی در نمادها و گفتمان برساخته‌اش بر جامعه تحمیل کرده است باید کاملا شکسته شود. شکستن گفتمان رسمی رژیم آغاز انقلاب علیه تمامیت رژیم است. ما یاد مجید رضا رهنورد را گرامی می‌داریم و دنبال راه او خواهیم بود تا نمادی که او به خاطرش جان خود را فدا کرد به زودی در ایران افراشته شود. برای آزادی، برای عدالت، برای ایران، پاینده ایران. پاینده ایران. خامنه‌ای ضحاک می‌کشیمت زیر خاک. خامنه‌ای ضحاک می‌کشیمت زیر خاک. ایران. Mullahs out of Iran. Mullahs out of Iran. Freedom for Iran. Freedom for Freedom Iran. for Iran. Freedom for Iran. Mullahs out of Iran. Mullahs out of Iran. Freedom for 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 Iran. Mullahs out of Iran. Freedom with the mullah. No more Ayatollahs, no deal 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 with the mullah. Iran, yes. Mullahs, no. They are terrorists. They must go. Iran, yes. Mullahs, no. They are terrorists. They must go. Iran, yes. Mullahs, no. They are terrorists. They must go. Iran, yes. Mullahs, no. They are terrorists. They must go. Iran, yes. Mullahs, no. They are terrorists, they must go. MI5, MI6, stop support terrorists. MI5. Freedom
خب در اینجا کم کم داریم به پایان برنامه میرسیم. خیلی متشکرم. امیدوارم که شما هموطنان به حق و حقوق خودتون آشنا باشید. ببینید دوستان، یک مثال میزنم. اینجا طرفداران فلسطین اومدن میخوان شلوغ کنن، ولی دموکراسی این آزادی رو به همه میده که در مقابل هم شعار بدن، نه اینکه حکومت جمهوری اسلامی فقط طرفداران خودشو بیاره و تظاهرات مربوط به حکومتی را بندازه ولی نذاره ماها یا شماها حرفتون رو بگین. به هر حال امیدوارم از حق و حقوقتون نگذرید. برای آزادی ایران متاسفانه باعث بها داد و امیدوارم با کمترین بها و کمترین کشته، کمترین مشکلات کشورمون رو هر چه زودتر آزاد بکنیم و بریم برای آبادی و سازندگی ایران. پاینده ایران. روزگار خوش. خدا نگهدار. تا برنامه بعد، شب و روز خوش. خدا نگهدار.